فاند چیه؟ باندی کیه؟ فاندی باندی اولین بار از سوی چه کسی مطرح شد و در خدمت چه منافعی است؟ قطع بودجه‌های حقوق بشری سازمان‌های حقوق بشری ایرانی از سوی ترامپ چه عواقبی برای اونها داره و امروز در چه موقعیتی هستیم؟ شادی امین هستم. پاسخ به همه این سوالات رو در برنامه ولتاژ این هفته با شما در میون خواهم گذاشت. احتمالاً همه شما یادتون میاد سالها قبل، حدوداً از سال 94، حملات متمرکز از سوی جمهوری اسلامی علیه بودجه‌های حقوق بشری آغاز شد. این بودجه‌های حقوق بشری که عمدتاً از سوی دولت‌های گوناگون و همینطور بنیادهای خصوصی به سازمان‌های حقوق بشری پرداخت می‌شد، یکی از موضوعاتی بوده که جمهوری اسلامی دائما در نقد و حمله و تخریب سازمان‌های حقوق بشری ازش استفاده کرده. این بودجه‌هایی هستند که چنانچه شما سازمان ثبت شده‌ای در یکی از کشورهایی که این بودجه‌ها رو در اختیارتون قرار میدن داشته باشین، میتونین با ارائه یک نقشه راه یا فعالیت هدفمند تقاضای این بودجه‌ها رو بکنین و در صورتی که شامل اون چارچوب‌های مورد نظر باشین از این بودجه‌ها برای فعالیتتون استفاده بکنین. موضوع فاندی باندی قدمتش خیلی طولانیه. از یادم میاد سال 94 اولین بار بود که مشرق نیوز عکس زده بود و نوشته بود در مورد که چجوری رسانه‌های ضد انقلاب در خارج از کشور شکل گرفتن. از رادیو فردا نوشته بود، از VOA نوشته بود، صدای آمریکا و همچنین رادیو زمانه و غیره، و گفته بود اینها با همدیگه یک وحدت رسانه‌ای تشکیل دادن. در همون زمانی که جمهوری اسلامی داره علیه رسانه‌هایی که تازه تأسیس شدن با چنین بودجه‌هایی حرف میزنه، رسانه من و تو سالانه 20 تا 23 میلیون دلار ضرر ثبت میکنه. البته حق دارین شما هم بپرسین چجوری میشه چندین سال پشت هم سالی 20 میلیون دلار ضرر داد و باز اون دم و دستگاه رو حفظ کرد؟ یا باید از جایی سود بسیار بیشتری داشته باشید که در این اسناد نیومده، یا امید داشته باشید به سود خیلی بزرگتری که به زودی بهتون خواهد رسید، یا از یه جایی فاندی گرفته باشین که ما نمیدونیم. در سال 95 گزارشی تهیه کردن که توی این گزارش که در 23 پخش شد، این بار سازمان‌های حقوق بشری به این جمع اضافه شدند. شادی صدر که به طور مداوم مهمان تلویزیون فارسی BBC است، بعد از خروج از کشور و تشکیل مؤسسه راهی مستقیما تحت کوشش و حمایت هیفوس قرار گرفت. وقتی دقیق‌تر به کارهایی که انجام شده نگاه می‌کنیم می‌بینیم که او توانسته بود 180,000 یورو از هیفوس دریافت کند و در ازای آن تحت عنوان پروژه عدالت برای ایران برای آزادی همجنسبازی در ایران کمپین به راه بیاندازد. یک جنبش سیاسی کنند. به این صورت امروزه همجنسبازی تبدیل به نمادی برای تنوع طلبی جنسی شده است. و تمام کسانی که بودجه میگرفتن یا از بودجه هاشون استفاده کردن برای تخریب شخصیت اونها، یا بودجه هاشون رو منتشر کردن و گفتن ببینید چه پولهایی میگیرن بابت رنج مردم ایران. یعنی رنج مردم ایران رو حداقل پذیرفته بودن، ولی داعیه برخورد و رسیدگی به رنج مردم ایران رو بر خودشون قائل بودن و مدعی بودن که سازمان‌های حقوق بشری دارن از این رنج سوء استفاده میکنن. این اون گفتمانی است که آغاز شد از صفحات رسمی جمهوری اسلامی، ولی بعد از یه مدت دیدن زیاد کارکرد نداره، کسی گوش نمیده به این حرفا. ملت میگن خب شما دارین پول نفت رو میخورید، به هیچ سازمانی هم در ایران اجازه نمیدین که فعالیت داشته باشه. خب اینا اومدن در خارج از کشور و دارن از این بودجه ها علیه شما استفاده میکنن. مشکل کجاست؟ چیکار کردن؟ اومدن برون سپاریش کردن، دادن دست عوامل خودشون در خارج از کشور و البته مهرهایی هم با اینا همراه شدن، دانسته یا ندانسته. و از اون به بعد تازه گفتمان همراهی با جمهوری اسلامی علیه سازمان حقوق بشری که از بودجه استفاده میکردن، چه دولتی چه غیر دولتیش، مثل یک ارکستر گوشخراش
دائم بر سر سازمان‌های حقوق بشری هوار بود. بعد از یه مدتی هم سلطنت طلبان متشکل و متمرکز این وظیفه رو در فضای مجازی به عهده گرفتن. وظیفه مبارزه علیه باندی ها، تو بخوان فعالین حقوق بشر. فاند بگیری در واشنگتن تاجران بزرگ و کوچک زخم‌ها و رنج‌های مردم ایران زیر عنوان حقوق بشر، زندانیان و بقیه موضوعاتی که مایه دست اینها هست برای گرفتن فاندهای کلان، متوسط و گاه هم کوچک. مثلا ما گفتم بهتون یه چیزایی میدیدیم تعجب میکردیم. مثلا این ویدیو خیلی برای خیلی ها تعجب برانگیز بود دوستان. این ویدیویی از صداش رو هم من ببندم. بنیاد برومند هست. شب اعدام مجید رضا رهنورد مهمونی گرفته بودن به اسم زن زندگی آزادی. بله. مثلا مهمونی های این چنینی 4 تا عکس هم از جان باختگان میگذاشتند و دیگه مراسم بخور و حالا کباب بذاریم و غیر بدهیم و نه باید غیر بدیم و فلان کنیم و جایزه ها رو تقسیم کنیم. حالا اما سازمان ششرنگ بد نیست کمی به واکاوی اسناد مالیاتی سازمان ششرنگ که در بریتانیا ثبت شده بپردازیم. هرچند که محل‌هایی که این سازمان فاند گرفته مشخص نیست. سازمانی که چندین بار در گزارش وزارت خارجه دولت بایدن به اون اشاره شده و فریدم هاوس یکی از سازمان‌هایی که مستقیم از دولت آمریکا فاند میشه به عنوان رفرنس از سازمان ششرنگ استفاده کرده. عکس دیگه از این 6 نفر گذاشته. ببخشید همین که ترامپ فاند این زالوهای بی‌مصرف رو قطع کرد بزرگترین کمک رو به ملت ایران کرد. عکسی از این 6 نفر گذاشته و دوباره خیلی از صفحات در مورد این موضوع کار کردند. دوباره یه چند تا عکس گذاشتن. پاشین چیز گشادا، پاشین تنلشتون رو تکون بدید دنبال کار بگردید، دیگه مفخوری و دزدی تموم شده. عکس رو نگاه کنم. بله همشون یا چپن یا مجاهد و تجزیه طلب. شعارهایی که افراد در این جور مؤسسه و رسانه ها میگن واقعا همه جنبه پوسته‌ای و پوششی داره. مثلا یکی از نمونه‌های جالبش رادیو زمانه هست که فردی به نام محمد رضا نیکفر تمام عمرش میاد و از امپریالیسم و سرمایه‌داری بد میگه و ضد اون صحبت میکنه، اما خودش 2 میلیون دلار حداقل از دولت آمریکا برای رادیو زمانه فاند میگیره و در اقدام اخیرشون در سال 2021 برای پروژه‌ای به نام دادخواست هم رادیو زمانه میگم اینا با پروژه‌های جدید وارد میشن فاند میگیرن. پروژه‌ای به نام دادخواست تعریف کردن که در این هر کسی میتونه مثل پتیشن‌های change.org دادخواستی بنویسه به زبان فارسی یا کردی یا ترکی و مردم اون رو امضا بکنن و جالب اینجاست که از مردم میخواد اونهایی که امضا میکنن حتما آدرس ایمیل خودشون و استانی رو که در ایران از اون دارن امضا میکنن رو قید بکنن که دوباره میگم جنبه امنیتی داره و من این هشدار رو به هموطنانم میدم که سعی بکنید زیاد وارد این مسائل نشید، چون اینا همه اطلاعاتی هست که به هر حال در اختیار اینجور شبکه‌ها قرار میگیره. باز هم برای همین پروژه رادیو زمانه 2,100,000 دلار از دولت آمریکا فاند گرفته که اینجا مجموعش به 4 میلیون دلار حداقل میرسه. در واقع جمهوری اسلامی به شدت احساس نگرانی میکنه از رسانه هایی که شکل گرفتن، از سازمان های حقوق بشری که فعال شدن و دارن در این زمینه ها کار میکنن. میخوایم بهتون یه تصویر خیلی ابتدایی بدم که چرا حضور این سازمان های حقوق بشری جمهوری اسلامی رو ناراحت میکنه. اجازه بدین یک تصویر واقعی و فیزیکی بهتون بگم. وقتی وارد میشن در ژنو هیئت ایرانی با سازمان های دستسازشون، نمایندگان اونها در ژنو برای مثال، وقتی وارد ساختمان سازمان ملل میشن با موجی از فعالین حقوق بشری ایرانی روبرو میشن که بخش بسیاریشون از همین بودجه ها برای انجام فعالیت هاشون استفاده میکنن. یعنی جمهوری اسلامی در جایی که داره میره که مذاکره بکنه و تصویر غیر واقعی و دروغینی از خودش و اجرای حقوق بشر در ایران ارائه بده و بگه همه چی رو به راهه، این سازمان‌های حقوق بشری که تونستن سفر بکنن، از این بودجه ها استفاده بکنن و چند روزی اونجا اقامت داشته باشن، قبلش گزارش‌هایی تهیه کرده باشن و با چارچوب‌های مورد نظر سازمان ملل به لحاظ حقوقی بهشون ارائه داده باشن، اونجا ظاهر میشن، وقت میگیرن، حرف میزنن و نقشه جمهوری اسلامی رو نقشه بر آب میکنن. همین یک تصویر کافیه برای اینکه بفهمیم چقدر اتفاقا در تمام این سالها در عرصه بین‌المللی و در مکانیزم‌های بین‌المللی مثل سازمان ملل این سازمان‌های حقوق بشری خار چشمی برای جمهوری اسلامی بودن. پس جمهوری اسلامی
یکی از کسانی است که بسیار خوشحال میشه که این بودجه ها قطع بشه، این آدما نتونن اون گزارش ها رو تهیه بکنن، نتونن سفر بکنن، نتونن وقت بذارن و بیان اونجا و جلوی اینا بیستن. این فقط یک نمونه است. موضوع فاند از سوی عده‌ای با استقبال روبرو میشه، بهش میپردازن و این دو جریان کسی نیست جز سلطنت طلبان در وهله اول، هواداران رضا پهلوی و منافعش که میره در جیب جمهوری اسلامی. چرا؟ وقتی تصویری که ارائه میشه از سازمان‌ها یا افرادی که از این بودجه ها استفاده میکنن، این تصویر هست که اینها دارن در خارج از کشور خوشگذرانی میکنن، نون تو خون شما میزنن و خوشبختیشون در اسارت شماست. وقتی ببینید جمهوری اسلامی این جمله رو میگه ها، جمهوری اسلامی میگه از رنج و درد مردم اینا ارتزاق میکنن ها. چقدر دلسوز مردم شده وقتی به موضوع بودجه حقوق بشری برمیگرده. عین این حرف رو سلطنت طلبان میزنن، هواداران رضا پهلوی میزنن. ضرر این موضوع، جا انداختن این گفتمان اونجایی است که اتفاقی مثل آبان 98 میفته تو ایران، هزاران نفر آسیب میبینن، ولی وقتی به شما گفته شده که اینا همه نشستن اونجا دارن خوش میگذرونن، منتظرن که یه اتفاقی تو ایران بیفته، با شما مصاحبه کنن و گزارشی از رنج و تبعیض و جنایتی که در حقتون شده تهیه بکنن و با این پولای گنده بگیرن، چنین تصویری در وهله اول باعث میشه که به حق قربانیان فکر کنن که برای چی ما باید از درد و رنجمون و از عزیزمون که کشته شده یا زخمی شده حرف بزنیم و اینا برن باش پول بگیرن. در واقع رابطه بین قربانیان و سازمان‌های حقوق بشری که قرار بوده و موظف بودن صدای اونها باشن، بازتاب دهنده این رنج باشن، قطع میشه. بی‌اعتمادی بین کسانی که میبایست بلندگوی اون فریادهای درون جامعه ایران باشن قطع میشه، بی‌اعتمادی ایجاد میشه. قربانیان دیگر به کسانی که تا دیروز فکر میکردن میتونن باشون حرف بزنن، میتونن بهشون گزارش بدن، اعتماد ندارن. بعد نتیجه چی میشه؟ در یک اتفاق، در یک جنایت جمهوری اسلامی 100 نفر در یک روز فرض کنیم کشته میشن. شما میگردین دنبال این آدم‌ها تا پیدا کنین، به اسامیشون دست پیدا کنین، به عکسشون، تصویرشون، همه اینا دست پیدا تا بتونین در سطح بین‌المللی بگین ببینید چه جنایتی رخ داده. شما فقط میتونین با 10 تاشون حرف بزنید. اعتبار حرف‌های شما وقتی سند و مدرکی در اختیارتون گذاشته نشده و ندارید در دسترستون در جوامع بین‌المللی، کاهش پیدا میکنه. به حرف شما اعتمادی نیست. جمهوری اسلامی است که قراره سند بسازه و بگه این اتفاق نیفتاده. میگه اگر میگن 100 تا کشته شده چرا فقط 10 تا اسم دارن؟ اگه میگن 100 تا کشته شده چرا فقط 10 تا عکس دارن؟ کوشن پس بقیه و نمیگن که ما سالها کار کردیم رو گفتمان این که بگیم اینا فاندی باندی هستن، بهشون اعتماد نکنید و الان داریم نتیجهشو میبینیم. وقتی میگم سلطنت طلبان نگین که اینا سایبری هستن و ربطی به هواداران آقای پهلوی نداره. امیر حسین اعتمادی چه شناخته شده ای هستن؟ مشاور سیاسی شاهزاده هستن. در توییترش دستور حمله میده، میگه نامه بنویسین، توییت بزنین، زیر توییتاشون منشن کنین و بهشون بگین که فاند این انگل ها را قطع کنن. گفتم امیر حسین اعتمادی یاد شاهزاده رضا پهلوی افتادن، خودشم میگه. ببینید
اما در مورد بحث تامین منابع مالی، من فکر نمی کنم که یک بازی جمع جبری صفر باشه که یا این کارو کنیم یا نکنیم. باید بریم به درستی پیدا کنیم، تصمیم بگیریم کدوم نهادهایی هستن که سزاوار ادامه تامین مالی هستن. بعضی مسائل و بعضی فعالیت‌هایی که ممکنه نامشروع شدن و تبدیل به ابزار سودجویی و پر کردن جیب بعضی گروه‌های دیگر شدن، اونا هم باید مشخص بشن. بنابراین اینکه بیایم همه منابع مالی رو قطع کنیم، خب این درست نیست، ولی اینکه بیایم همه چیز رو هم بدون تحقیق و بررسی تامین مالی کنیم، اون هم اشتباهه. بنابراین ببینیم کیا سزاوار هستن، کیا دارن مشکلات رو حل میکنن و وقت کیا هستن که صرفا دارن جیب شما رو خالی میکنن. این رو باید تمایز قائل شد و به نظر من این مشکل حل میکنه. در واقع میگه این فاندها جای غلط رفته، بدینش به ما. پس مشکل اینها خود موضوع بودجه ها نیست، اینها پرنسیپل و به لحاظ اعتقاد یا رفتارشون مخالفتی با بودجه گرفتن ندارن، کمان که همه ما میدونیم که در تمام این سالها اینا گرفتن. حمایت حد اکثری از مردم ایران هم که آقای رضا پهلوی میگه که باید ازش بپرسه به لحاظ مادی معنیش چیه. یعنی عینی من بخوام بدونم دولت آمریکا که رفتین ازش تقاضای حمایت حد اکثری میکنین چجوری باید این حمایت رو بکنه؟ یعنی مثلا بلندتر داد بزنه علیه جمهوری اسلامی وقتی حرف میزنه، پول به شما بده، نیروی نظامی بده بهتون، چیه حمایت حد اکثری؟ چه شما میگین فقط در حرف نباشه، اون عمل چیه؟ شما حمایت مادی میخواین، شما پول میخواین، اتفاقا شما مشکلتون عین یک بچه نونوریه که وقتی داداشش یا خواهرش داره شکلات میخوره گریه میکنه، میگه با اینکه براش بده داره میخوره، بگو نخوره. شما خودتون میخواین. شما چون فکر میکنید که گرفتن این بودجه ها رفته تو جیب اون آدما، میگین مگه جیب ما چشه؟ دعوا سر اینه. یه نفر نیست که به امیرحسین اعتمادی بگه تو هنوز الفبای سیاست رو بدتر از امروز نمیدونستی. من شادی امین داشتم فعالیت سیاسی میکردم، نه نیازی به این بودجه ها داشتم و نه هیچگاه به خاطر هیچ بودجه‌ای وارد هیچ فعالیتی شدم. اما جمهوری اسلامی راحته، چون از وقتی برون سپاری کرد سیاست حمله به سازمان‌های حقوق بشری تحت عنوان گرفتن فاند، شما از فعالین اصلیش بودین. یا ایرج مصداقی ببینید چی میگه. برای یک کتابی راجع به تجاوز به زنان در زندان‌ها، چه بودجه هایی رو که اینها به جیب نزدن، چه پولی که اینا به جیب نزدن، در حالی که به نظر من یه کار بسیار ساده‌ای کردن، پیش پا افتاده. خیلی از این مطالب قبلا منتشر شده بود و روی مطالب کار شده دیگران اینا رفتن یه پروژه تعریف کردن و یه پول کلونی هم به جیب زدن. حملات اینها به سازمان‌های حقوق بشری یک روزه و دو روزه نبوده، جزئی از فعالیت سیاسیشون بوده، جزئی از وظیفه‌شون بوده، تخریب سازمان‌های حقوق. یا این یکی همین آزارگره، همین آدمی که 2 محکومیت در جرائمی در خشونت بر زنان و عدم رعایت رفتار کاریش در محیط کار داشته، برگزار کننده تظاهرات با شکوه واشنگتن، میگه من فاند بگیر نیستم. توییتشو ببینید. من فاند بدم. سوال اینه که ایشون به کیا فاند میده که ما نمیدونیم. البته ادعا کرده بود که $100,000 مخارج تظاهرات در واشنگتن دی سی و ایشون پرداخته. در این 1 سال هم خواستم راستش کمک مالی جمع کنم از دوستان که به هر حال یه تظاهرات بزرگ خیلی مخارج خیلی زیادی داره. صحنه باید بگیری، سیستم صدا باید بگیریم، مدعوین رو باید دعوت کنی، خرج هواپیما، هتل، غذا، فلان، بسار ایناشون رو بدی، خیلی خرجای دیگه داره. ضمن اینکه
جواز باید بگیری برای تظاهرات. در این 1 سال سعی کردم یه مقداری پول از دوستان جمع کنم، دریغ از $1 حتی یک نفر $1 توف کف دست من ننداخت که بیایم این کارو بکنیم. در این باره با شاهزاده تماس گرفتم و اطرافیان، متاسفانه هیچ جواب درستی نگرفتم از اطرافیان و با خودشون هم نتونستم صحبت بکنم. لذا این یه کاری که من واقعا تو مغز خودم اومد، گفتم ما باید بریم انجام بدیم. پولش هم من میدم، چیز بین 70 تا 100 هزار دلار خرج خواهد داشت، چیز کوچیکی نیست. میبینید رد و بدل شدن پولهای غیر شفاف در بین خود اینها به اونجا میرسه که فؤاد پاشایی ببینید راجبشون چی میگه. کسانی که از دفتر تحکیم و حوزه تازگی ها در 2-3 سال گذشته جدا شدن، اونها به وحشت افتادن و مدام به سال مطرح میکنن که چرا حزب مشروطه در نامه خودش از شاهزاده رضا پهلوی اسم برده. ما لزوم نداره، چون هر کسی که ما رو سرچ کنه میبینه که ما 30 سال پیش، روزی که هیچ کدوم از اینها نبودن، هیچ کدوم اصلا دنیا نیامده بوده، اصلا نمیدونستن مبارزه برای جمهوری اسلامی چیه، ما این مبارزه رو شروع کردیم. ما همیشه معتقد بودیم در حزب مشروطه با کار درست، با کار صحیح، با کار پیگیر، با کار ایثارگرانه و فداکارانه، نه با کاری که توش حقوق هست، توش مزد هست، توش دستمزد هست، توش بسیار زندگی هست، میشه با مبارزه به نتیجه. و این نشون میده که موضوع فاند و موضوع بودجه‌ای که سازمان‌های حقوق بشری میگرفتن از سوی این جماعت داره مورد سوء استفاده قرار میگیره برای زدن دیگران، برای تخریب دیگران. گفتم که موضوع فقط اینه که اینا بگیرن. من اینا رو مستند میگم من مثل اونا همینجوری نمیگم که حدس میزنم دعوا سر اینه. ببینید جناب کنگرلو در این رابطه چی میگه. فاند گرفتن از دولت آمریکا یه مشخصاتی داره. شما باید اولا آشنا باشین با اون یه چیزی هست بهش میگن RFA Request for Application. این باید آشنا باشین که مثلا چه زمانی این RFA ها میاد، چه زمانی میاد، بعد وقت باید اپلیکیشن رو بفرستین و مورد تایید قرار بگیره. بعضی وقتا به وسیله وزارت خارجه، بعضی وقتا به وسیله مستقیما به وسیله کاخ سفید و بعضی وقتا به وسیله پنتاگون هم از این پولا ریخت و پاشا میکنه. تا به حال جناب فرهودی تمام ایرانی هایی که از دولت آمریکا پول دریافت کردن تقریبا میشه گفت همشون اصلاح طلب بودن. طرفداران پادشاهی، طرفداران ملیگرایی ایرانی و نیروهای مستقل و لیبرال دموکرات‌های ایرانی پولی از آمریکا دریافت نکردند. خب سوال اینه که دکتر کنگرلو چرا دریافت نکردن؟ خودشون نخواستن یا اینکه سازمان‌های دولتی آمریکا با دیده خوش نگاه نمی‌کنن به این گروه‌ها؟ بله، من نمیتونم تصور کنم که خودشون نخواستن. مسلماً بدون اینکه من اطلاع دقیق داشته باشم مسلماً خودشون خواستن ولی بهشون ندادن. بنابراین میشه تصور کرد که 90% این فاندها پس از 90 روز هم برای همیشه قطع بشه و یه تعداد کمیش ادامه پیدا بکنه و اون فاندهایی که قطع میشه به کسانی داده بشه که از این به بعد اپلیکیشن به اون RFA ها یا اپلیکیشن هایی که موقع دولت تقاضای فرستادن دستور کار یا طرح و پروژه میکنه، این طرح و پروژه های جدید مورد حمایت قرار بگیرن. در واقع میگه آماده باشید، سازمان ثبت کنید، به اسم ملیگرایان برید بگیرید. اینها در واقع یک سری جریانات سیاسی هوادار رضا پهلوی رو دارن بهشون میگن برید الکی بگید سازمان حقوق بشری هستید، این فرما رو هم پر کنید، بودجه ها رو بگیرید، الان وقتشه. خب شما که کار حقوق بشری بلد نیستین، شما یک حتی بر علیه اعدام موضع ندارین و نمیگیرین، موافق اعدامین. شما حتی زندانیان سیاسی و انتخابی راجبشون حرف میزنین. سازمان حقوق بشری که نمیتونه این کارا رو بکنه. اینجاست که به یقین میگم اگر هر بودجه‌ای به راستی قرار باشه در خدمت حقوق بشر باشه، با دیدن رنگ و لعاب شما باید بهتون تعلق نگیره. ولی تا به حال داشتید، پس از اینم خواهید داشت. شفافم نبودید، پس از اینم نخواهید بود. کما اینکه آقای سعید قاسمی نژاد در سازمانی کار میکنه به اسم بنیاد دفاع از دموکراسی ها. سرتاپای این سازمان رو ببینید و موازش،
متوجه میشین که این سازمان بدون فاند، چون سازمان تولید کننده که نیست، ارزش اضافه که تولید نمیکنه، جنس هم نمیفروشه، پس باید از جای بودجه داشته باشه دیگه. بقیهشون به همین ترتیب، نفتی همشون فقط دنبال اینن که بیشتر بگیرن. ببینید نیما سعیدیشون چی میگه. درخواستی رو از فرض کنید خزرگداری امریکا یا کشورهایی که حداقل بخش زیادی از اموال و ثروت و منافع ملی ایران رو به این شکل توقیف کردن به خاطر ناعدالتی یا عدم استقبال عمومی از برنامه‌های در واقع کریهی که حکومت جمهوری اسلامی تا امروز دنبال کرده، آیا این امکان هستش که بخشی از این در واقع پول‌های توقیف شده به بدنه اپوزیسیون ارسال بشه؟ یه انجمنی زده به اسم انجمن حقوقدانان برون مرزی، ما تا حالا غیر از خودش کسی رو ندیدیم، دقیقاً دنبال اینن که پولهای بلوکه شده توقیف شده مردم ایران رو بگیرن. اینا همونایی که تا دیروز حتی شکایت هایی که مطرح میشد تو آمریکا رو که هیچ پولی هم به شاکیان داده نمیشد در صورت حتی بردشون در دادگاه، که موارد بسیاری از این پرونده ها وجود داره، اینا شروع میکردن تو فضای مجازی مسخره کردن. آی پول گرفت، آی پول خورد، پول مردم ایرانه. حالا مدعی پولهای مردم ایرانه با 65 میلیون فاند متعلق به 10 سازمان حقوق بشری با 10 همکار و فعالیت‌های سالانه شون اینا مسخره میکردن. حالا میخوان میلیاردها دلار پول مردم ایران رو با سودش یه قلوب بخورن. نه بابا جون، تون نرین، از شما زرنگ‌تراش هم بوده. مطمئن باشین آقای پهلوی قبلا تحقیقات شده، این رابطه انجام داده، دیر اومدین. بهتونم نمیگه یه بار من شکست خوردم، امیدواره که شما بتونید بگیرید. پس موضوع حمله به سازمان‌های حقوق بشری تحت عنوان اینکه چون بودجه میگیرن و بی‌اعتبار کردن فعالیت‌ها و زحماتی که کشیدن، یک برنده داره: جمهوری اسلامی. اینکه چرا این بخش وسیع از طیف سلطنت و هواداران رضا پهلوی از همین شیوه تبلیغات با همون گفتمان جمهوری اسلامی استفاده میکنن، برای ما نماینگره خیلی چیز هست. یک، اساساً به حقوق بشر اعتقاد ندارن. دو، نگران این هستن که این پولها رو چرا خودشون نمیگیرن. سه، علاقمند نیستن که حقایق جنایت جمهوری اسلامی مستندسازی بشه، گردآوری بشه، اسامی جنایتکاران ثبت بشه، چون هر روز داره یه تعدادیشون به اینا میپیونده. خب اگه این اسناد در بیاد توی نهادهای بین‌المللی ثبت بشه، اینا باید پاسخگو باشن. در واقع شما میبینین که منافع مشترک بین این دو طیف داره فشار بسیار زیادی رو به فعالیت‌های حقوق بشری وارد میکنه. البته عده‌ای هم به درستی میان و مطرح میکنن که خب سازمان‌های حقوق بشری باید به ما نتیجه کارشون رو بگن چی کار کردن. به نظرم سر زدن به وبسایت یا صفحات این سازمان‌ها نشون میده که چه کارهایی انجام دادن، کدومش مفید بوده، کدومش بدون این بودجه ها امکان نداشته که اساساً انجام بشه. شما نیازمند نیروهای متخصصی هستین که بتونن تو این عرصه ها کار بکنن و باز هم متاسفانه بسیاری از این افراد بدون اینکه به عنوان شغلشون تو این حیطه کار بکنن حاضر نیستن که داوطلبانه وقت زیادی رو که لازمه یک کار پایه‌ای و عمیق هست رو در اختیار سازمان‌های حقوق بشری بذارن. طرف دوست داره در تو رشته و کاری که کرده کار بکنه، طبیعتاً
انتظار داره که مخارجش تامین بشه. به همین دلیل هست که بسیاری از سازمان‌های حقوق بشری ممکنه خودشون میتونستن با بودجه‌های خیلی کمتری با نوعی از کار فعالیتشون رو ادامه بدن اگر فقط افشاگری علیه جمهوری اسلامی باشه. اما اگر شما بخواید کارهایی که با چهارچوب‌های استانداردهای بین‌المللی تطبیق میکنه، بخواید پروفایل‌های حقوقی تهیه بکنید که در اختیار اتحادیه اروپا بذارید که ناقضین حقوق بشر رو در ایران شامل تحریم‌های حقوق بشری بکنه و یا بسیاری از موارد دیگر از جنایات جمهوری اسلامی مستند بشه، کتاب بشه، روایت‌ها ثبت بشه، ترجمه بشه و همه این کارها نیازمند این هستیم که بودجه‌ای در اختیار داشته باشین تا بتونین این کارها رو بکنین. به نظرم کنترل و نظارت بر فعالیت سازمان‌های حقوق بشری اتفاقاً وظیفه من و شماست. مهم نیست که میدونیم چقدر بودجه دارن یا ندارن. مهم اینه که ما نتیجه کار رو نگاه کنیم و بهش نقد بکنیم، تشویق بکنیم، کمک بکنیم. همیشه من گفتم اساساً بحث فاندی در جامعه ایرانی نباید مطرح می بود اگر جامعه ایرانی وظیفه خودش رو در قبال نقض حقوق بشر در ایران انجام میداد، به سازمان حقوق بشری مورد نظرش ماهانه کمک مالی میداد، بعد اینجوری این سازمان‌های حقوق بشری میتونستن مستقلاً بدون درگیر شدن با بوروکراسی‌های عریض و طویلی که بخش زیادی از نیروی فعالین این حوزه رو میگرفته بتونن به کار اصلیشون بپردازن. این اون چیزایی است که کسایی که نقد میکنن بهش توجه نمیکنن. اساساً نیاز به این بودجه، چه بودجه های دولتی و چه بودجه بنیادهای خصوصی، از اونجایی ناشی میشه که ما فاقد جامعه هستیم که در خارج از کشور بسیاریشون آنقدر بی‌نیاز هستن از لحاظ مالی که بتونن کمک کنن. ولی شما بپرسید از اطرافیانتون ببینید چند تاشون ماهانه دارن برای یک امری، چه امر سیاسی چه امر فرهنگی یا اجتماعی، کمک میدن. $5. این هم اون فرهنگی است که باید جا بیفته که اگر کاری رو بهش اعتقاد داریم، معتقدیم دیگران باید انجام بدن، پس بهشون لااقل کمک برسونیم به هر طریقی میتونیم. شاید اگر این کار از همین امروز شروع می شد و در ابعاد صدها هزار نفره در بین ایرانیان خارج از کشور، بعد ما اساساً نیازی نبود که برخی از این سازمان‌های حقوق بشری بخوان برن و از این بودجه استفاده بکنن. اما ما در مورد من و تو دیدیم که شاهزاده شون هم اومد تقاضای کمک مالی و آبونه شدن برای ماهی 11 یورو رو کرد. هواداران خودشان انجام ندادن. میخوام بگم موضع کمک دادن، موضع حمایت مالی به دلیل نظراتی که داریم، این فرهنگ در بین جامعه ایرانی بسیار ضعیفه، برعکس جاهایی مثل آلمان. فرهنگ مشارکت اجتماعی از طریق کمک مالی به نهادهایی که میشناسیم بسیار اینجا قویه. بسیاری از دوستان چپ هم به دلیل نگاه به اصطلاح ضد امپریالیستی یا ضد غربشون با گرفتن این بودجه ها سالها مسئله داشتن. برخن از همون گفتمان استفاده کردن، برخن نه، نقد سالمی ارائه دادن اینجا و اونجا که من میپذیرم که بر اساس همان چیزی که گفتم، یعنی موضوع کمک مالی از سوی مردم، میبایستی این مشکل حل میشد. ولی این دوستان فراموش کردن که خودشون هم آن موقع که لازم بوده و بودن دولت‌هایی که بهشون کمک میدادن، سازمانی از این کمک‌ها استفاده کردن. ببینید اساساً این دعوای در سطح جهان دولت‌ها رو وادار میکنه به نیروهای نزدیک به خودشون یا نیروهایی که فکر میکنن منافعشون رو میتونه تقویت بکنه کمک بدن. مگه محمد رضا پهلوی نبود که به خمینی در بغداد ماهانه $6,000 میداد؟ خب خمینی داشت از فاند پهلوی استفاده میکرد دیگه. باندی هم که بود، دیدیم که بود.
اینه که اینها یک تجربه تاریخی دارن که دادن، گرفتن، بسط میدن در تخریبشون علیه سازمان‌های حقوق بشری. امری که اما دلم میخواد بهش اشاره بکنم اینه که من عمیقاً معتقدم در تمام این سالهایی هم که در چارچوب بودجه‌های دریافتی فعالیت کردم و میدونم که چگونه این مسئله میتونه هم به یک مشکل جدی بدل بشه در پیشبرد سیاست‌های حقوق بشری و هم میتونه به عنوان یک امکان و شانس بهش نگاه بشه و این تضاد دائم ما رو با خودش درگیر میکنه. به این صورت که شما دائم باید مراقب باشید که به خاطر بودجه از اعتقادات و آنچه که هدفتونه دست بر ندارید، برای اینکه چارچوب هایی که برای شما تعیین میکنن میتونه خیلی وقتا شما رو به دالونی بندازه که اساسا نمیخواستید واردش بشید. مسیری رو برای شما تعیین بکنن، وظیفه‌ای رو برای شما تعیین بکنن. خب این حق ماست و میبایست روش پافشاری بکنیم که هیچ پولی ارزش آزادی شما رو و آزادی فعالیتتون رو نداره. بابت هیچ بودجه‌ای نمیبایست از پرنسیپ‌های خودتون کوتاه بیاید. اگر بتونن سازمان‌های حقوق بشری بر این اساس از بودجه استفاده بکنن دمشون گرم. اگه بتونن کار خوبی بکنن چرا که نه. اگه بتونن گزارش از اعدام‌ها تهیه بکنن چرا که نه. اگه بتونن راه بیفتن برن به کشورهای مختلف با هیئت‌های حقوق بشری دولت‌های گوناگون بشینن و بگن نذارید جمهوری اسلامی بیشتر از این بکشه چرا که نه. کی میخواست خرج این رفت و آمدها رو بده؟ کی میتونه چنین فعالیت گسترده‌ای رو انجام بده؟ یادتونه سال 2015 در دادگاه اروپایی کل وکلای بسیار قدر قدرت جمهوری اسلامی اومدن نشسته بودن یه طرف و وکیل تکی ما از طرف عدالت برای ایران در سوی دیگه علیه پرس تیوی نهاد رسانه‌ای برون مرزی جمهوری اسلامی شکایتی و اون شکایت در اون دادگاه برد. تونستیم اثبات بکنیم که پرس تیوی در گرفتن اعترافگیری اجباری از زندانیان نقش داره. رئیس صدا و سیمای جمهوری اسلامی و رئیس اتاق خبر پرس تیوی محکوم شدن. چجوری میشد این فعالیت رو کرد بدون اینکه تمام این اسناد رو برای ترجمه رسمی نفرستاد به وکیل که شما نمیتونین پول ندین؟ بعد تبلیغاتشون این بود که اینها فاند میگیرن و قطعاً بدون این بودجه های هرچند محدود که اساساً پول تو جیبی یک روز جمهوری اسلامی در مخارجش برای دفاع از سیاستش در خارج از کشور هم نمیشود، بدون این حداقل ها امکان این همه فعالیت مؤثر حقوق بشری در خارج از کشور نبود. اینجا نمیخوام به محدودیت‌های فعالیت‌های حقوق بشری اشاره بکنم. شما تو عرصه سیاست دستتون بسیار بازتره. تو عرصه حقوق بشر محدودیت زیاد دارید. تو عرصه حقوق بشر درخواست کننده هستید، چیزی رو میخواید. در عرصه سیاست چیزی رو اجبار میکنید و تغییر میدهید. تمام با ساختارها طرفید. ما در عرصه حقوق بشر ایران تلاش کردیم تا جایی که به ششرنگ و عدالت برای ایران برمیگرده. ما تلاش کردیم که این مرزها رو جلوتر و جلوتر ببریم. به هیچ جریان سیاسی و جناحی در حاکمیت هیچ فرجه‌ای ندهیم. بدون هیچ کم و کاستی جنایات رو هم بزنیم بیرون بیاریم، عاملین و عاملیشون رو شناسایی کنیم با نام و در سطح بین‌المللی مطرح کنیم. کارمون بی‌ضعف بوده؟ قطعاً نه. اینم اضافه بکنم که تصویری که از بودجه های حقوق بشری میشه سطل های پر پوله یا گونی های پر پوله که داره رد و بدل میشه و دائم از دزدی های حرف زده میشه که عظیمن و به همون میزان اتفاقاً
اگه یادتون باشه گوبلز وزیر تبلیغات آلمان نازی، وزیر تبلیغات هیتلر میگفت دروغ رو هر چقدر بزرگتر بگویید قابل باورتر میشود و اینها دروغ رو همونقدر بزرگ و بزرگتر میکنند. ایمیل منتشر میکنند از دزدی‌های فعالین حقوق بشری، خانه های اونها رو میشمرن و برای تمام این حرفا یا به سایت ها و کانال های مجهول هویه رجوع میکنن، منبعشون اونهاست، یا میگن. این تخریب ها در مورد سازمان های حقوق بشری فقط نیست، در عرصه های دیگه به تمام کسانی که ممکن است اینجا و اونجا از کمک ها و بودجه های دولتی یا غیر دولتی برخوردار بودن رو شامل میشه. و توجه بکنید این چیزی که گفتم که اینا تصویری که از بودجه میدن گونه های پولی است که رد و بدل میشود، گویا رفته تو جیب اون طرف و برای تخریب اون مدیر اون سازمان یا بنیانگذارش یا هر کدوم از اعضای دیگه‌اش ازش استفاده میشه و به روی خودشون نمیارن که این سازمان ها موظفن حسابداری رو استخدام بکنن، موظفن گزارش مالی بدن از سوی نهاد یا مؤسسه‌ای که پول رو پرداخت کرده، بودجه رو پرداخت کرده. تمام این گزارش ها کنترل میشه و دست آخر اداره مالیات اون کشور به بودجه ها و رفت و آمد مالی اون سازمان رسیدگی میکنه. همه اینها اما نه راجبش حرف زده میشه، نه ازش اسمی به میان میاد. این تصویر هولناکی که از خوردن و بردن در میان سازمان حقوق بشری میشه، جمهوری اسلامی بنیانگذار این گفتمانه. به این ترتیب بعد از دستور اجرایی ترامپ که بعد از سر کار اومدنش یکی از کارهایی بود که در ژانویه انجام داد، قطع بودجه های وزارت امور خارجه آمریکا در سطح جهان بود. دوستان هی میگین کمک های سازمان حقوق بشری ایرانی رو لغو کرد، نه، در سطح جهان در بعضی از کشورها که این کمک ها رو دریافت میکردن بیمارستان کودکان مثلا تعطیل شده. برعکس این که حرفی که آقای کنگرلو میزنه که جمهوری اسلامی ناراحت میشه از قطع این بودجه ها چون این نیروها مانع براندازی هستن، تحلیل رو ببینید. از نظر جمهوری اسلامی قطع دست این بخش از اپوزیسیون بسیار خطرناکه، برای اینکه دست بخش برانداز اپوزیسیون رو قوی‌تر خواهد کرد و این به احتمال خیلی زیاد در آینده اتفاق افتاد. جمهوری اسلامی از قطع این بودجه برای سازمان‌های حقوق بشری ایران بسیار خوشحال شد. برید صفحات جمهوری اسلامی رو نگاه بکنید. در تمام این سالها هم در این جهت تلاش کرده. در تمام این سالها در شبکه‌های اجتماعی گفتمان فاندی باندی از سوی جمهوری اسلامی دائم مطرح شد و سعی کردن با استفاده از زنستیزی جامعه، هوموفوبیای جامعه یا حتی فقر جامعه خشم مردم رو نسبت به کسانی که از این بودجه استفاده میکردن بربیانگیزن. حتی حقوق افراد در نهادهای دیگه مثل رسانه ها و غیره رو مبنایی برای تخریبشون قرار دادن. ولی ما هر وقت کسی سوال میکرد پس آقای رضا پهلوی که با جت خصوصیش میره برای نشست، نه به محیط زیست فکر میکنه و نه به خرجش، بعد میگفتن ایشون پسر شاه، فکر کردین پس با تاکسی بره، با قطار بره، باید با جت خصوصی بره. در واقع جامعه باید بپذیره که اختلاس و دزدی و خوردن برای یک عده حله و اون عده دیگه که میان اینا رو افشا کنن انقدر تخریبشون میکنیم و انقدر اتهام اختلاس و دزدی بهشون میزنیم که جامعه ازشون بیزار بشه. خوشحالی جمهوری اسلامی به همون دلیلی بود که در ابتدای صحبتم گفتم. بریدن اعتماد و رابطه بین سازمان‌های حقوق بشری و جامعه دردمند، قربانی و مبارز درون ایران، برای اینکه دیگه به کسی اعتماد نکنن که صداشون رو بهش برسونن.
برای اینکه دیگه اعتماد نکنند که کسانی هستند که دلشون میسوزه برای اون کشور، برای اون مردم و خودشون جزئی از اون مردمه. برای اینکه اون یادتونه یه موقعی داخل کشوری و خارج از کشوری رو مطرح میکردن، یادتونه هر کی خارج از کشور بود بد بود. کم کم با موج و سیل تأسف باره کسانی که مجبور خروج از ایران شدن این فاصله شکست. امروز نیاز دارن به دلیل دیگه‌ای برای اینکه این فاصله رو ایجاد کنن با موضوع بودجه سازمان‌های حقوق بشری و اینکه جمله معروفی رو که اینها نون در خون شما میزنن و هیچ کدومشون جواب نمیدن. اگر اینا نباشن مشکل شما حله. اگه این گزارش هم در نیاد شما راحت میشین. اگه دیگه دادگاه‌های مردمی برای رسیدگی به جنایت جمهوری اسلامی برگزار نشه شما راحت میشین. اگه فیلم‌های مستند تهیه نشه شما راحت میشین. اگر کسی نتواند حضور پیدا کند در مجامع بین‌المللی و علیه جمهوری اسلامی حرف بزند شما راحت میشین. و البته یه بخشی راحت میشه چون پول داره و نیازی هم نیست، راه میفتن و این فضاها رو اشغال میکنن در خدمت یک تک صدایی شرم‌آور. برای همین هستش که بسیار اتفاق مهمه که فعالین سازمان‌های حقوق بشری حتی در صورتی که بودجه هاشون قطع شده باشه به فعالیت خودشون تا حد امکان ادامه بدن. برای کسانی مثل ما مهم هست، برای کسانی که بیش از 4-5 دهه هست که فعال سیاسی هستند، فعال حقوق بشری هستند و غیره، که این فعالیت ها رو نذارن ساکت شه. سکوت صدای جامعه حقوق بشری ایران در خدمت صدای بلند جمهوری اسلامی در جوامع بین‌المللی است. همه اینا رو گفتم، اما اینم اضافه کنم که حتی در سازمان‌ها یا تشکل‌های حقوق بشری که تأمین حقوق اعضا و فعالینشون از طریق بودجه‌ای است که دریافت میکنن، نباید اجازه بدیم که فعالیت سیاسی، کار حقوق بشری تبدیل بشه به شغل، به معنای اینکه انگیزه‌های افراد رو برای کار اکتیویستی، برای کار داوطلبانه در حوزه‌های فعالیت‌های شهری و در فضای سیاسی موجود تقویت بکنیم و تشویق بکنیم. اینها همه اما در حوزه کار حقوق بشری است. وقتی برمیگرده به انقلاب، به کار سیاسی و فعالیت‌هایی که مردم دارن در کوچه و خیابان بدون هیچ چشم داشتی و با پرداخت هزینه‌های گزاف انجام میدن، تو اون عرصه به قول جمله معروفی که در نقد بودجه‌های سازمان‌های حقوق بشری و در برخی موارد انحراف فضای سیاسی نوشته شده، انقلاب قابل پرداخت نیست. من امیدوارم یک روزی جامعه حقوق بشری و سازمان‌های سیاسی ایرانی بی نیاز باشند از چنین بودجه‌هایی و متکی بتونن باشند به کمک‌های مردمی که بهشون آنقدر کمک میدن که نیازی به این بودجه‌ها نداشته باشن. و البته بحث بودجه و سازمان‌های حقوق بشری، نقدهایی که خود من دارم اینجا و اونجا به فعالیتاشون، بحثی است که در جاهای دیگه و برنامه‌های دیگه بهش خواهم پرداخت. مرسی از شما که تا این لحظه با من بودین. ولتاژ رو با دوستانتون به اشتراک بذارین، نظراتتون رو برام بنویسین و مهمتر از همه ولتاژ رو دوست داشته باشین.